سرد بشه جونم بفرمایید بگیش که آماده باشه نمیزاده بیمونه بیا عشقم خیلی خوشمزه طالبا ماشین همه درست کنم مامان چیه؟ زنگ بزنم زنگ بزنم بیا بدارم بالا بگیش گفتم مامان جون بدش بیاد اینجا بایستی بیا اینجا آنه نمیزن تو کنی به صبونه حواسم هست الان خودم هم میام من میام خوبی؟ چطور تو سیدی؟ بنا خوبی؟ خوب نیستی؟ فاطمه بله یه کاری سیکن قبلا می بانک سپر یه وامی درخواست آقای میام یه برو دنبال کارش بیشه بعد اقل میشه یکی بیخواد اوضاع صورته صحبت بخیر حالا خوب نیسته ای زنگ ناراحتی و ولی شو کنم ناراحتی تو برای رئیس بانک باش صحبت کن بده وام ایده یا نیه سی چه موبایل کارم کنم آخه بنام خوبه بنام تو خیلی نیستی رای ناراحتی زامنش خموی خام و بون من خیلی آخر پیر از رادی چه روی قرار دیدی بره سر کار سه شیفت بره سر کار با چه سه شیفت بره سر کار به سابتری بده پره بیا برای نقد نه نسی و فیلم ای ما تصمیم گیرم حالا بلش کنم ها؟ نه یه مسئله بین خمه ایدی کلا کار نارو نه قریبه نیستی نه یه وامی داره خاطر خانده خانده بودم بیا چی میزنه؟ با پرازک کجا شدی؟ من تو لباس نپوشیدی صبونت ها نخوردی ماتوشون رو نزدی برای همین من تو رو نمیبرم خوبی نبودی گریه نگاه نکن ایدی به من کفشن موارم ها بیارشون بزنم تا پوشید بابا بردار چند وقت میگی بنا اینو نده بارو چی کردی ایدی؟ هیچی ما گسترام شلوغ فعلا برای بعد بیا تا اصلاحشو کنم ما هم الا راه رئیس بانک رو نمیاد شانس ما ایگو برای
که اول از همه عیدیتونه بردک ما برم باید صحبت کنم. تکرار کنم باز؟ نفهمیم باید. ایگون برم ته همون پیایی که اول از همه این سایت بعد معرفی که. باش. جون ماما نیکولا تو پوشیه. رانندگی. میگی لینا رو دوستش دارم. دعواش نکردم یا نه؟ آره داریم با هم دیگه صحبت دعوا نمی کنم کسی مقصد بابایی فاتی این پیایی که ایرانه گازه چیزی کنه کباب سلام خوبه با؟ سلامتی؟ سلامتی چه خبر؟ بخشی گم این سایت کی معرفی که؟ سایت هم می خوش معرفیش نچنگم سایت اینطوریه ای دوست داری بی داخلش ایدیتی بیریم نماینده چه؟ چه نگته؟ از اونم نبردیمش داخلش خوش اومد بچه‌اش کنیم معذور بردیمش حتی باشنه پرسی رفیقت بی بگوی ای پیلا کوری هایی پرده کرده ایدی کوری پیلا اما منش پیلی در بردیم تو خوبه یعنی واقعا خود نونسی ایدی و کوری پیلی هاره؟ خوش ایدی چه داشته؟ چند بار اومد تیم بچه‌داری پیلی دروری چی کنی یه سر می برنامه اینطوری جریانشون دوست داری ایتری بیو ای پیل داری بیو میدونی الان چند نفری آندن هوش ما الان موبایل لبخند ببینم طوری که لبخند زنی سمت توضیحی من چند خیلی آندم داریم ما چی کنم من یه نفر دارن گلی مازه کی او یه نفری که دقیقا عادت شد بیام بینم من اصلا به کی رسی؟ به چی رسی؟ ما خدا تمام زنده ایمان ایدی ناصرش اون به هم با خودمون نمیبورن قرض سه اصلا اگه با تو نید خیالم نبی اون میرا قرض الان ما مجبورم با هم بسونم خب ببینم دیور قرض بکن تا برم اون قرض بگم ببینم من چه خاکی سرم بریزه نکن جون خدا دیور هر اتفاقی واسه با خودی دونی ایدی چی با خوش ناره دقیقا بیا با ما بگو با ما مشورت بزن اگر ما با ما بشه اگه نه اصلا ایدی با خوش چی ناره یعنی واقعا ایدی نیشناسه پا یعنی رفیق شیشته حالا مثلا به نظر با چه بکنم ما عباس با ما با قرانتونه با خود میدون اساسا فکر نکردم بخواه همچین کاری نبکنم من برنامه مال منه گل ایسیم من گل کنم حالا چی کنم؟ من مثل ای گل کنم من پیلم کنم حالا بگیر چش کنم من یه نفر دارم منو گل زدم و آدرس و بنده خدا نیدم براتش براتی گچ ولی دقیقا آخرش باش بدرم می بگو یه پیل بریم سایت اره قشنگ گویم من نگویم بعد دیدی؟ هاده الان هاده ما بیام رو باش بگم چه وقتی حرف بزه ما هم گویم گناه یه پیلوی میستن احتمالات پیلو کنن صبح همش بره من هم از گویم خوش اومدم بازم تو یه کسب دارم بدی دوری آقا خود سرور خود به این بدبخت را صبح تا شما اون کارخونه جوری کنه سی چندر قاسپی الان هیچ ریچی جو خود آدرس نه آدرس دیدم ولی آخر هیچ داخلش نیست جنفان پوستتا این چی برداشتی؟ نه از کجا آوردی؟ برو بدش به مغازه دار بدو دست در آدرس دیدم من هیچ داخلش نیست وقتی زنگ بیام برو Vale che vi lascia. دیگه نبینم من اکی چیزی برداری بدو
برای شهرداری من ننوشته است برگه وجود مدنم بقیدم کنی بعد ازدواج ایدی بایرم لگانی نام منه بامینو برو داخل مامان تا من و بابایی بریم و بیریم باشه؟ مواظب خودت باش برو به مانجی نبود برو سلام اگر این رای به هیچ نتیجه نرسی باید برای دنبال کار بگردی دوباره اون کاری که من کارخونه داری هیچی باید یه کار دارم پیدا کنی با من فعلا هیچی خیلی تیش من برو نبید برو نبید چند راه برو خدا هیچ مثل آدم زنده اونه کرد هیچی کاری سرم دردی کنه دوباره ما هم سرم درد کنه ایدی تو اشتباهات هم نخواه بپسی چه کنم طلبکاری هیچی طلبکاری طلبکار نیست بس قرار زنیم سر و اگم دفن قر بود هنی قر نشنفتی نونی قر چه آدرسی که دامم طرف هر بود کنه همین رو نه نه کنه پیاده بپرس این بلند است صاحب تا برم مغازه چه داره؟ آره اشکو من نمیشتم بعد منصور کن توی کی طلبکار همیشه ایدی نظر نتیجه داره نگاره خنده اونو خدا کنه کاش برای باش ترسم باسه هم نلتی میگیره خوش خبر بود پرسته میگو مغازش حاله اون برقی جفتش هم پرسته بگیم میایید 10 روز 5 روز در چه خنده سی یا من بهش چی خنده نشون فکر کنم فرق خویت داره برا ایدی برا خامران برا ده مشکل خود به خود رفته نمیدونه گید میای مسخره میشه یه میگه پیلتونه بردن این فقط یک دونه سیاه همین پیلتونه برده یه قدسی بعدم باید بینش هستی بگیر بس ما نه من ناشتم
ولی چه که خوبش بگم داشتم کم نه دایی من نداشتم کار خوش داشتم نه بجوری بسم پیله نو بردی قام بجورمش بگم اون کار خوش دارم خب چه چه سایت بسته بود که نوبه تن رو در بره اگه هم نونسو با این همه حجم میانتون که رنتش نه زیدر نوبه گیتر رو بوده مستقل خواهم تصمیم جدی بگیرم سی زندگی احساس کنم ادامه دایم این زندگی نه به نفعتون نه به نفع سرم دردی کنه بل کن بس نخود اون باش بس نیکنم. باشه بعد برای هر موقع خوصی هرچی خوصیگی الان در حال حاضر مغزم دارم ثابت کنم باید یه کاری نکن که بدون هیچ چیزی بلت کنم و برم همین پیاده کنی همین خود بدونی برای حیران مغزم دردی کنه ایگو میخوام از جدا بابام چیز سختیه میخوام جدا بابام بعد نیکشم آقا این همه گرفتاری نه نیکشم میخوام آرامش داشته بابام چیز سختیه همه تو چه میسی خودی یه چیزی دروری چه هم کردی؟ چه می چه که هیچ عذیبه بعد من نه کار باته دارم نه کار باید دارم که بلکاری بالا آوردی نه کار باید دارم که ایان دم خوشم ارم هونمون مو هم هر جایی که دوست داری از این بعد بره ده نه پاته بنم هونمو نه کار باید دارم تا اون موبیم مرایک تمام موبیم مرم واقعا نیتونم باید زندگی کنم با این همه باشه در حال حاضر ما حالا خوب نیست ما هم حالا خوب نیست زیدی دکتر من بگو استرست خونی سر نکنه تا حامله ای تا حامله ای بگوی تمام هی قربون صدقت برم بگم نازی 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 باشه و جه سلام خوبی آقای نادری سلامتی ممنون امیان بانک خدمتتون اون رو نبیدین بله بگم ما یه وامی درخواست وام آقای جانکی بله ولی اگه وقتش تموم که حالا همین رو بسیدی بله باید چه بکنم به نظرتون فقط این مستجری شیخه ها بعد ایدینام حتما بله بله چون لطفی ممنون از لطفتون کاروان شما سلامت بین ممنون ایدی ایگو همین وام سلطن چی کنیم؟ ایگو وام 150 تومانی نجورو کنسید خب ای وام جورو بود هیچ قرض قلعی نوریم فقط باید قسل وامه بی باید بره یه جاده هم سر کار که قسل وامه ایدی سلام کن سلام کن اگر ای وام ای سیوم نبینم برای ایور نبینم برای اوور نونم حالا من ای سایت برم و او سایت برم ای کار کنم او کار کنم ای وام باید ماه به ما پرداخته بود گوشمه وام مستاجری هم مثل بابرم که این مون صابونمون یه اینی بزنیم یه قراردادی و نو بنویسیم بریم سی بانک تا وام بر حالا دا خودی مو تنها کاری که در حق تیتران بکنم همینه وام و نام خودی من نظامی و وام نه هیچی باشه خب میرم زام یارم دمت اوکی ایده؟ حالا هم لطفا برسه کن برای گوشی ما رو دقیق ملتشون نکن باش
گوجا کجا نه نامو گوجا ده هر کی و باشه بره بابامو ماش فاضلابی داشت الان دو تا یالا ماش فاضلابی داره این هم باشون از قدیم ایام اینو فروختن یعنی در پنجره درست خدا همینه بین وقتی که مثلا طرف دو تا مغازه ایره داره خب دیدونه طرف منش پیچ موره بزنه خوش فکر کنه من چه چیزیه مثل نایدیه چون مثلا ها؟ بله مثل همینشون مثل جنگ تازه یکم که با میخوام مثل مغزم آروم بی حالا بگو قرقر یعنی فقط یه بار دارم اما بگو قرزه من چی بلای سرد میارم الان هم لطفا کنی غیر نون سوریایی بیا بالا کنه ای تخمه بوستری ماشینش پارک کرده بیدم بستنی فروشی ما هم رای بیام من سپا و از زنیزان سر همون اینش اون به ماشین برداشت خدا رو شما لبخند سر لب ایلی دیم ولی خدا رو شا ایوام جورنیابی واقعا بیچاره یابیم نظر تو چه نه اپرات؟ خدا رو شکر خیلی خوبی وای چه بویونی بلند داری مثلا ایلونی برو قیلونه من به قرار خونه مدرسه بیا خیلی رو به خدا قرار خونه برو مجازه؟ نه مجاز قرار خونه کل مجازه پس چه درشونه تبدیلی کنی؟ طرف دوست داره آزاد بشه خواهی کشه جانم خورزم آخه مدرک چه جون جونا مشکون که بیا اون ساعت 2 بیدن مسجد 4 مسجد عزیز قربان چه ثبت نام پرورش قارچ آخه بزنی واقعا؟ اینم برای مدرسه برسونم آره اشکالش همینطور اینم برای مدرسه برسونم تا وقت زن مدرک سیان خب ملاک نیست بکن خب خب جوانه کلاس هم داره خب اگه پرورش قارچه خیلی خوبه آدم بتونه یه کسب کاری خوش بزنه من مثلا با مکانش کورو بود مکان چه قارچ اونو مخواد اطلاع ده بودین اونو بچه چرده خب اپرات میخوام تو ماشین بزنم اونجا تو بزنشم اونجا خدا نیمیه
به دوز این برداشت مردوی حالا نه باش مقدی چیزی نه الو کدومی؟ خستانی تا پنده این اپراتر همره فاصله بسن مدرک بسن کارش کن ایگار خدا واقعا اینو نمیتونه دستم بسونی خدا نشو یعنی حامله یا سجله همون سرگه مثل که یه اتفاق بستن رو بزنی مثل خود خود وشنگولا حال خوشی دارد حال خوشی دارد ایدی باید کبکت خروس خونه چته؟ چی اصلا نمی با همه چی گفتی بسونم با همه بیکتوریه نه ها تا دنیا نداره خودی ده چشی بان کاری که نمیدونش زلن برم نه به این گوش به من خواهم بگم چه ایگام یعنی چه ایگام خودیده اشتباه نکن که دوباره زنده مون منم چالش دلم نمیخواست خواستم پیل دلت دارم نمیخواد خود دارم خود وقت امین ناملی خود ما خواستم پیل خود دارم پیل خود را آوردن به چه قیمت؟ آقا مثلا مو زمان که خواهم یه پیلی نمیدارم یه وقتی سود 5% یا ادام بهتر یا سود 40% وقتی بینی سود 40% نه خیر وقتی بینی سودش 40% بدون یه اتفاق خاصه یه چیزی من هو حسه که مثلا بده اصلا نیو انشالله سایت رو هر پیلر پس ندادیم یعنی واقعا هنوز منتظری که سایت برگرده؟ شاید بله خیلی اصلا دنیا نتودی سیخوا متاسمم که تو به همچین فکر کنی که سایت دوباره برگرده سایت اگه بخواست برگشته که حالا برگشته بگیر خب پلیس فتا هم رم پلیس فتا رو ببین چی می دست چند نیستم سمه دست پلیس بتای نه به دسته به دسته که پیده لگه کنی یه کار نکن با من سپس ما بول زبونی نکن ایدی بشکه سر کار که بشکه باش جیب تکه تو هی بری زرفه کمکم شو نمیتوانم بریم با خدا نیترم انگشت مشکل داره جان خود نیترم بیا انگشتم پیت خرده ایگام نیترم بیا خان کار خدا چله پلیس رو بیا بدو نیترم تا یه زنگ بزنم نه زنگ بزن بیا برو تلفن کار دارم بیا یه دقیقه تا یه زنگ بزنم نه زامن نیدونم زامن خدا واضحه خود نیه زامنم خود نیه زامنم الو واضحه نه نه خب باش شرط شروع شد باشه اسپاس کو نه خب چته؟ اسقاط اسکاش همون زیر بگرد که داشت اسکاش نیست نیست